درود به همه، خوش اومدین به ششمین درس مقدماتی آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. شاید از دوستاتون شنیده باشین که پروژهشون پاک شده یا در اصطلاح پریده. حالا میتونه بر اساس نوسانات برقی، مفقود شدن هارد یا هر چیز دیگه ای باشه. این درس ما برای جلوگیری از همین اتفاقاته، یعنی بکاپ گرفتن. یه تدوینگر حرفه‌ای همیشه بعد از کارش از پروژهش بکاپ میگیره و این فقط مختص پروژه نیست. شما باید از تمام متریالتون داخل یه هارد دیگه‌ای بکاپ بگیرید. حتی در سطح حرفه‌ای، یعنی در فیلم‌های سینمایی، یه شخص رو کلاً برای همین کار استخدام میکنن که هر روز بکاپ و پروکسی رو براشون انجام بده. نگران نباشید، سراغ بخش‌های جذاب هم میریم، ولی این نکات مهمی که الان دارم بهتون میگم 100% به کارتون میاد و باید اینها رو در مراحل مقدماتی بهتون آموزش بدیم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. فاینال کات به صورت اتوماتیک هر 15 دقیقه یک بار از لایبرری بکاپ میگیره. برای دسترسی پیدا کردن به پنجره بکاپ کافیه که به منوی فایل برید و با انتخاب اوپن لایبرری و کلیک کردن روی فرام بکاپ به این پنجره دسترسی پیدا کنید. در این بخش میتونید به راحتی پروژه دیروزتون رو ریستور کنید یا روزهای قبل‌ترشو. این به این دلیله که شاید از نتیجه کار امروزتون راضی نیستید و ترجیح میدین همون تدوین قبلیتون باقی بمونه. خب میتونید با انتخاب کردن روز مورد نظرتون و کلیک کردن روی اوپن اون رو باز کنید و یا اگه میخواید به روزهای قبل‌تر و یا پروژه‌های دیگه‌تون دسترسی پیدا کنید روی آدر کلیک کنید. فاینال کات به صورت پیش‌فرض فولدر بکاپش رو داخل موویز قرار میده. میتونید به راحتی به بکاپ تمام پروژه‌هاتون دسترسی پیدا کنید. پروژه‌ای که در حال حاضر روی اون کار می‌کنیم و انتخاب می‌کنیم، با توجه به تاریخ و ساعت با دابل کلیک کردن یا سلکت کردن اون و زدن اوپن بازش می‌کنید. هم میتونید پروژه رو داخل ایونت کپی کنید و هم میشه با دابل کلیک کردن اون و انتخاب بخشی از کار که تدوین شده و زدن شورتکات کامند سی اون رو کپی کنید و بعد به پروژه‌ای که در حال حاضر رو اون کار میکنید برید و با زدن شورتکات کامند وی اون بخش رو پیست کنید. این قابلیت در پریمیر هم وجود داره که حالا جلوتر بهش میرسیم، اما بحث سیو گرفتن به صورت دستی تو این نرم افزار اصلا وجود نداره، چون به صورت اتوماتیک هر لحظه داره از پروژه شما سیو میگیره و اگه شورتکات کامند اس رو بزنید میبینید هیچ اتفاقی نمیفته و فقط صدای ارور سیستم عامل رو میشنوید. حالا میخوایم تست بزنیم ببینیم در شرایط مختلف چه جوری کار میکنه. شاید برق بره یا هر اتفاق دیگه بیفته. آیا ما میتونیم به راحتی دوباره به اون تنظیمات یا اون ادیتی که آخرین لحظه انجام داده بودیم دسترسی پیدا کنیم؟ خب یه دونه از کلیپاتون رو پاک میکنید و بلافاصله پروژه رو میبندید. خب دوباره فاینال کات رو باز میکنیم. میبینید آخرین حرکتی که انجام دادیم سیو شده و دیگه جای نگرانی نیست. خب بریم سراغ پریمیر. اصلا نگران نباشید، داخل پریمیر هم اگه یهو اتفاقی بیفته، برق قطع بشه یا هر حادثه دیگه‌ای، زمانی که مجددا پروژه رو اجرا بکنید پریمیر از شما سوال میپرسه که آیا میخواید از آخرین لحظه‌ای که کارو انجام دادید پروژه رو برای شما بیاره و شما فقط با یه رینیم کردن ساده و اسم جدید انتخاب کردن میتونید به پروژهتون دسترسی داشته باشید. حالا با یه سری اختلافات فاینال کات یه خورده این بحث رو راحت تر کرده. خب برای دسترسی به پنجره اوتو سیو روی پریمیر کلیک کنید و از پرفرنسز اوتو سیو رو انتخاب کنید. در این بخش میتونید برای اوتو سیو گرفتنتون زمان تعیین کنید، یعنی هر 5 دقیقه یک بار نرم افزار به صورت اتوماتیک از پروژه شما سیو بگیره و در این بخش هم میتونید تعداد پروژه‌ای که سیو گرفته میشه رو تعیین کنید. مثلا عدد 50 رو که وارد کنیم، بعد از اینکه 50 تا پروژه در زمانهای مختلف، مثلا احتمال داره شما در روز چند ساعت کار کنید، این میاد هر 5 دقیقه یه سیو برای شما میگیره، 50 تا به صورت ردیفی فایل پروژه برای شما میسازه و بعد از اینکه شما از اونها استفاده نکردین دوباره میاد از عدد 1 شروع میکنه رو اونها ریپلیس کردن و پروژه‌های جدیدتون رو بکاپ میگیره. به صورت دیفالت فولدر بکاپ پریمیر داخل داکیومنت فولدر ادوبی پریمیر ذخیره میشه. مشابه فاینال کات میتونید روز خودتون رو انتخاب کنید، وارد اون فولدر بشید و تو بخش اوتو سیو به پروژه هایی که امروز کار کردین دسترسی داشته باشید. مثلا یکی از اونها رو انتخاب میکنیم، با دابل کلیک کردن اون رو باز میکنیم.
حالا مشابه فاینال کات هم میتونید سکانستون رو از روز قبل کپی کنید و وارد بینتون کنید، هم میتونید از داخل اون سکانس اون بخشی از پروژه رو که تدوین کردین رو سلکت کنید و با زدن شورتکات کامند C کپی کنید و بعد داخل تایملاینتون با زدن شورتکات کامند V اونها رو پیست کنید. اما دو گزینه بسیار مهم داخل پنجره اتوسیو هست که بهتر به اونها هم بپردازیم. با فعال کردن این دو بخش نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک فولدر بکاپ و اتوسیو های شما رو در سایت ادوبی بخش کریتیو کلاود خودش سیو میکنه. برای این کار شما کافیه که به سایت ادوبی سر بزنید از بخش کریتیو کلاود، برای خودتون یه اکانت با توجه به مدت زمانی که پروژه قراره طول بکشه 2 ماه یا 1 سال با یه فضای مشخص انتخاب کنید، یه اکانت ایجاد کنید و بعد از اون اگه در زمان کار کردن به اینترنت کانکت شده باشین، نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک فولدر بکاپ و اتوسیو شما رو داخل سایت ادوبی ذخیره میکنه و بعد اون موقع اگه برق بره یا هر اتفاق دیگه بیفته مطمئن هستین که پروژه شما در یه فضای دیگه خارج از سیستم شما ذخیره شده. خب اینم از بحث بکاپ گرفتن و خلاص شدن از شر هر اتفاق احتمالی. امیدوارم که هیچ وقت پروژهتون نپره. حالا اگه پرید برامون کامنت بذارید تا بتونیم باهاتون همدردی کنیم. شوخی کردم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.